متشکر. حقیقتاً عیسی مسیح چقدر نیکو گفته که دشمن هر شخص اهل خانه اوست، نیست؟ دشمن هر شخص اون شر درون اوست، اون قلمروهای تاریکی، اون نیروهای اشغالگر، خودخواهی، حق به جانبی، رنجش، نبخشیدن، حسادت که اینجوری جلوم میدن در وجود ما. و مبارزه با شر عزیزان، مقابله با اون شر درون، با اون دشمن درونی، اولین کاری که میکنه ما رو به سمت یک توبه حقیقی که ثمره این توبه حقیقی هدایت شدن به سوی درها و دروازه ها و صحنای خدا برای ستایش و پرستشی عمیق‌تره. باور میکنی؟ آمین. که خودتون بچشین، خودتون یک تجربه شخصی داشته باشین که ببینین حقیقتاً چقدر عالی است که با خود روبرو شدن، از خود، اون خود کاذب رها شدن. خدا رو شکر. هفته پیش در این خصوص پیام خدا رو شنیدیم عزیزان، که دعای ثمر بخش، دعایی که پنجره های آسمان و روزنه های آسمان رو به روی مذبح های دعای ما باز میکنه، خلاصه نمیشه در درخواست های شخصی ما که فقط لیست دعامونو بدیم و پدر رو به سوپرمارکت بفرستیم. این خیلی خوبه که درخواستامونو میگیم، ولی دعایی که دستا و بازوی اجرایی خدا رو به حرکت در میاره در زندگی ما، بر سه پایه اساسی استوار و حاکمه: شکرگزاری، ستایش، قلبی پر از شکرگزاری، ستایش و پرستش. در واقع دعا مثل یک ارکستری نیست که یه ساز در اون نواخته بشه، بلکه مثل یک ارکستریه که سازهای بسیاری در اون نواخته میشه، که سه تا از این سازها شکرگزاری، ستایش و پرستشه. آمین. ما هفته پیش شنیدیم که در شکرگزاری ما نیکویی خدا رو اعلام میکنیم، اعمال عظیم خدا رو اعلام میکنیم، عیان میکنیم. وقتی تو این چند روز شهادتهای عزیزان رو شنیدم، بیشتر ایمان آوردم، بیشتر ایمان راسخ پیدا کردم که چطور شکرگزاری عزیزان انگار اون قطار متوقف شده زندگی ما رو، زندگی ایمانی ما رو راه اندازی میکنه، چطور به راه میندازه. انگار که شکرگزاری اون گره های فکری ما رو باز میکنه، اون شجاعت های سرکوب شده ما رو چطور بلند میکنه، بیدار میکنه، چطور اون چشمای کمسوی ما رو به سوی آسمان و اون پیام های آسمانی روشن میکنه، چطور افکار ما رو باز میکنه. انگار این شکرگزاری عزیزان مثل یک، انگار یه آتیشی تو درون ما بوده و این آتیش زیر اون خاکسترها مدفون شده. وقتی که شکرگزاری میکنی، شکرگزاری مثل یک دم هستی بخشه، مثل یک بادیه که میوزه، این خاکسترها رو به کنار میزنه و این شعله چی میشه؟ نمایان میشه. اون شعله پنهان شده نمایان میشه. انگار در یک کلمه بخوام بگم، ما روشن میشیم. شکرگزاری ما رو وارد درها و دروازه های خدا میکنه و یه جوری اشتیاق در ما به وجود میاره، یه جوری شور و شورودگی در ما به وجود میاره که ما با اشتیاق به سوی صحنای او در حرکت باشیم. در شکرگزاری ما اعمال او و قوت او رو اعلام میکنیم، اما در ستایش ما عظمت او رو اعلام میکنیم، ما زیبایی خدا رو اعلام میکنیم. الان خوندیم تو این سرود، نیست؟ ما شخصیت خدا رو اعلام میکنیم. مزمور 48 آیه 1 میگه خدا بزرگ است و بی نهایت در خور ستایش. عزیزا این فریادیه که از قلب یک شخص ستایشگر میاد. و
وقتی مزامیر رو میخونیم از ابتدا تا انتها، این فریاد در سر تا سر مزامیر، کتاب مزامیر تنین اندازه. خداوند را تسبیح بخوانید، خدای خود رو ستایش کنید، تصدیق کنید عظمت خدا رو، ستایش کنید این خالق جهان هستی رو. وقتی این کار رو میکنیم، کم کم ما رو از دروازه ها عبور میده، به سوی قلب او در حرکت میاره. وقتی اعمال دست او رو، نیکویای او رو در شکرگزاری اعلام میکنیم، قد شناسی خودمون رو اعلام میکنیم، فوران حمد و ستایش در قلب های ما شروع به جوشیدن میکنه و در ما جاری میشه. عزیزان، یکی از شگفت‌انگیزترین آیه های کتاب مقدس در مورد ستایش در اشعیا باب 60 آیه 18 است. براتون قرائت میکنم. میگه روزی خواهد آمد که سرزمین تو دیگر خبری از خشونت و خرابی و ویرانی نخواهد بود، بلکه حصارهایت را نجات نام خواهی نهاد و دروازه هایت را ستایش نام خواهی گذاشت. تصویر خیلی زیبایی این کلمات به ما میده. داره از زیبایی شهر خدا صحبت میکنه و خصوصیت این شهر رو داره بیان میکنه، خصوصیت شهری که ما توش ساکن میشیم. میگه تمامی دروازه های خدا فقط یک نام داره، 12 تا دروازه داره شهر خدا. در عهد عتیق نامهای گوناگون داره، اما اینجا میگه فقط روزی خواهد اومد که یه نام خواهد داشت. اون نام چیه؟ ستایش. داره چه پیامی میده؟ انگار از هر دری، از هر دیواری، از هر دروازه‌ای میخوای عبور کنی، میخوای درها و دروازه ها و گره ها رو پشت سر بذاری تا به خدا دسترسی پیدا کنی. اسمش چیه؟ ستایش. آمین. مزمور 22 آیه 3 میگه ای تو که قدوس هستی که بر ستایش قوم خودت جلوس کردی، بر ستایش قوم خودت نشستی. او بر چه تختی میشینه عزیزان؟ اسم این تخت چیه؟ ستایش. او که بسیار بزرگوار و غیر قابل تفحصه. وقتی پادشاهی او رو می ستایی، وقتی او رو به عنوان شاه شاهان، رب الارباب ستایش میکنی، عظمت او رو، کبریایی او رو در جلال ستایش میکنی، انگار تو تختی میسازی که خداوند میاد روی اون تخت چیکار میکنه؟ میشینه، جلوس میکنه. دیدی یه موقع دعا میکنیم، خیلی موقع ها من شنیدم خودم بارها که ای خداوند تو کجایی؟ تو کجایی؟ تو کجایی؟ چرا دیده نمیشی؟ چرا تو پنبه تو گوشات گذاشتی؟ چرا هرچی فریاد میذارم هیچ حضور مقدس تو رو حس نمی کنم؟ انگار خدا میگه اون زمانها اینطور بشنو، خدا داره به تو میگه ببین جایی تو زندگی تو من نمیبینم، هیچ جایی پیدا نمی کنم که جایی برای من داده باشی که من بیام اونجا که تو منو حس کنی، حضور من قابل رؤیت برای تو باشه. کجاست تخت من؟ کجاست اقامتگاه من؟ کجا بیام بشینم؟ کجا بیام ساکن شم؟ که هی فریاد میزنی میگی کجایی کجایی؟ عزیزان، ستایش به طور خیلی غریبی، به طور خیلی عجیبی تأثیری نه فقط خدا رو ساکن میکنه، بلکه اون خدایی که ساکن میشه با پرستش ما در زندگی های ما، یه تختی، یه کرسی براش میشه که اون بشینه اونجا. یه جور خیلی عجیب و عظیمی سلامتی، خیلی تأثیر خیلی زیادی توی روح، روان و سلامتی ما داره. مزمور 30 آیه 11 و 12 میگه تو شیون و ماتم مرا به رقص تبدیل کردی خدا، پلاس و خاکستر رو، اون ماتم رو از تن من در آوردی تا چی بشه؟ تا جلال من تو رو به سرایه و هیچ وقت حضور تو خاموش نباشه، تا جلال من تو رو به ستایه. جلال من در کتاب مقدس به خصوص ترجمه اصلی، تمام وجودم، تمام وجودم، تمام سلولای بدنم تو رو بسرایه.
این بازم تو مزمور 16 آیه 9 خیلی زیبا میگه از این رو دلم شادی میکند و جلالم به وجد میاد، جلالم، وجودم. و همینطور اشاره به زبان داره. عزیزان میدونستین که زبان ما جلال ماست؟ زبان ما، خدا این زبان رو به ما داده که خدا رو باش جلال بدیم. هر نوع استفاده ای از زبانمون بجز جلال دادن نام خدا سوء استفاده از زبانه. تا جلالم تو را ستایش کنه. انگار وقتی خدا رو با این زبان جلال میدی، اون جلال تبدیل به جلال تو میشه. تا جلالم به وجد بیاد، تا تمام وجودم سرشار از خوشی و شور و شوردگی بشه. دیگه ماتم و افسردگی اونجا جا داره عزیز جان؟ آره دیگه ماتم و افسردگی در خونه دل من میتونه خیمه بزنه؟ اجازه داره بیاد خیمه بزنه؟ اشعیا 61 آیه 3 میگه تو به عوض روح ماتم، افسردگی، در نجات حیرت انگیز عیسی منو با روغن شادی پر کردی. به عوض اون نوح گری، قرقر، سوگواری، ماتم، چیزای منفی گفتن، منو با ردای تسبیح، منو با ردای ستایش، ای خدا چقدر زیباست این لباس تو، منو پوشوندی. تو خواهر عزیزم، برادر عزیزم، بعضی از ما به خاطر گذشتمون، به خاطر تجربه های دردناکی که داشتیم، به خاطر اون آتش ها و مسیر های غیر قابل اجتنابی که عبور کردیم، خیلی بیشتر از بقیه مستعد ماتم گرفتن، افسردگی، غم و ناله هستیم. خیلی آسونتر این روحهای ناموافق توی وجود ما میاد خیمه میکنه، اتراق میکنه، کم کم میبینی جلوم میده و قسمتی از شخصیت ما میشه. به جایی میرسی که دیگه نمیدونی خود توی یا خود کاذب تو. اشتباه میگیری، فکر میکنی خود حقیقی توه. متوجه هستی؟ ولی خدا میگه من تو رو با ردای تسبیح پوشوندم، پس خودتو بپوشون، به زورم شده به جان خودت نهیب بزن تا این ردای تسبیح که برازنده تک تک فرزندان خداست، اندازه تن و قامت زیبای توست، به تن تو بیاد، به تن تو. هیچکی نمیتونه به زور این ردا رو تن تو بکنه. یه بچه یه ساله رو به زور میتونی لباس عوض کنی؟ قبول داری یا نه؟ تنها پادزهر عزیزان افسردگی و غم ستایش خداست. چرا؟ زیرا صالحان رو، نیکان رو ستایش زیبندشونه. می شاید ای نیکان، ای کسایی که به خاطر خون عیسی مسیح نیک شمرده شدید، خدا میخواد با سرودهای ستایش شاد او رو ستایش کنید. خدا را ستودن زیبنده نیکان است. میگن یه روزی یه طوطی بود، شاید بعضی ها اینو شنیدین ولی اصلا اشکال نداره که ده بار دیگه هم بشنوید. یه روزی یه طوطی بود که روز خیلی بدی داشت. چرا؟ اول که صاحبش اینو خیلی دوست داشت. چرا روز بعدی داشت؟ یه روز این صاحبش اومد که قفس اینو تمیز کنه، یه جارو برقی برداشت، شروع کرد قفس اینو تمیز کرد. همچون که داشت قفسشو تمیز میکرد یهوی تلفن زنگ زد. برگشت تلفن رو برداره، تا برگشت دید توتیه غیب شده. بعد فهمید کجاست؟ تو جارو برقیه. سریع در جارو برقی رو باز کرد، دید توتیه داره خفه خون میگیره، گرد و خاک و همه چی رفته، دیگه جونی براش نمونده. زود توتیه رو گرفت چون خیلی دوستش داشت، کردش زیر آب، شیر آب رو وا کرد، گرد و خاک ها رو زود از تنش با آب شیر فراوانی که فوران میکرد شست. دید توتیه داره میلرزه، دیگه از لرزش داره میمیره. بعد چی کار کرد؟ دوید سشوار رو روشن کرد، گرفت رو به این سشواره، همینجوری شروع کرد. این توتی بیچاره نمیدونست چه بلایی داره بر سرش میاد. یک روز هولناک، یک روز عجیب توی زندگی این توتی بود.
از یه طرف اولش که یه طوفان سهمگین رو تجربه کرد، نمیدونست این طوفان سونامی بود از کجا اومد، بعد آبهایی پر از امواج خروشان روی سر اون اومد، بیچاره نمیدونست، بعد رعد و برق و صاعقه. بعد از مدتی که یکی از دوستای این صاحب توتیه میدونست جریانو، بهش رسید گفتش که ببین از توتیه چه خبر. گفت ای خدا رو شکر، دیدیم بعضیا همچی میگیم شکر که از صد تا لعنت و ناشکری و غرغر بدتره. قیافه عبوس ولی نمیخوایم آتو هم دست کسی بدیم که ناشکری هستیم. چطوری بغض شکر میخوای یه دونه اینجوری بزنی پشتش که این شکره یه جوری بزنی بیرون. این مردم همینجوری گفت شکر ای زنده است، اما دیگه نمیخونه، همینجوری یه جایی میشینه تو قفسش بر رو بر نگاه میکنه. عزیزم بعضی وقتا ما مثل این توتیه میشیم، دیگه صدامون در نمیاد، دیگه کسی آواز ستایش ما رو نمیشنوه. یه اتفاقی در زندگیمون میفته که در حکمت الهی کاملا آشکاره. یه قده هایی شاید تو ماه فریبا جان گفت خدا داره سرطان ما رو درمون میکنه. یه پدری که بچهش رو تأدیب میکنه شاید داره تأدیب میکنه. ولی میشینیم یه گوشه انگار کشتیامون غرق شده، انگار این صاعقه به جان ما خورده، تمام طوفان های عالم امواج های سونامی توی زندگی ما اومده، میشینیم یه گوشه وقتی ستایش و پرستش فقط بر نگاه میکنیم. خدا نمیخواد ما مثل این توتی باشیم. خدا در هر وضعیتی از مشتاق شنیدن صدای ستایش توه. انقدر متمرکز یه چیز کوچیک نشو، متمرکز بلاها و نگرانی های خودت نشو که انگار صاعقه بهت خورده. خدا را در هر زمانی ستایش کن، خدا را در هر زمانی حمد و تسبیح بخون. چرا؟ زیرا خداوند نیکوست و رحمت او و امانتهای او تا ابدالآباد است. یه بار دیگه کلیسا، زیرا خدا و رحمت او و امانتهای او. آمین. اما همه بگین اما، اما عاشق اما ها. چه کسی باید خدا رو ستایش کنه؟ چه کسی؟ فقط من و تو؟ فقط من و تو این تافته جدا بافته؟ مزمور 148 لیست بلند بالایی میده مشتمل بر 29 گروه که داره خدا رو پرستش میگه. ای همه فرشتگانش او را ستایش کنید. من میگم شماها بگین ای همه لشکرهای او، او را ستایش کنی. ای آفتاب و ماه و همه ستارگان نور، ای فلک و افلاک، ای آبهایی که فوق آسمانی، ای آتش و تگرگ و برف و مه، ای بادهایی که فرمان او را به جا می آورید، ای کوها تمام تلها درختان میوه دار سروهای آزاد، ای وحوش و جمیع بهایم حشرات مرغان باردار، ای پادشاهان زمین، ای جمیع امتها، ای سروران، ای همه داوران و حاکمان جهان، ای جوانان، ای دوشیزگان، پیران، اطفال، چقدر زیباست. انگار تمامی خلقت مثل یک سنفونی باشکو، مثل یک سنفونی حیرت انگیز که پر از دست کور سرایندگانن که دارن با یه هماهنگی حیرت انگیزی دارن او رو ستایش میکنن. عزیزان چه پیامی داره به ما میده؟ تصویری از ایماندارانه اینجا تو کلیسای آلفا اومگا، اونجا تو کلیسای محبت، یه جا دیگه تو کلیساهای متفاوت در این کشور در اون کشور، همه با هم خداوند رو دارن پرستش میکنن. آیا جای خودتو در این گروه پرستش پر میکنی؟ یا اینکه سفیر و سرگردونی؟
آیا جای خودتو در این گروه سرایندگان حس میکنی به خوبی این وظیفه عالی تو که برای اون خلق شده انجام میدی؟ میدونی اگه او رو تسبیح نمیخونی چی راجع به تو گفته میشه؟ کلام خدا چه تعریفی داره؟ وقتی کسی میاد میشینه رو صندلی همجور بر رو بر نگاه میکنه، کلام خدا تعریف به خصوصی داره. تو از نظر فیزیکی نمردی، ولی به لحاظ روحانی تو یک مرده به حساب میای، چون کلام خدا میگه هر که روح دارد، هر که روح دارد خداوند رو تسبیح بخوند، هر که روح دارد خدای خود رو ستایش کنه. آمین. اما پایه اساسی تر و محکم تر در یک دعایی مثمر ثمر تر، دعایی که باعث جلال نام خدا میشه، دعاهایی که در اون مذبح دعا مثل موشک ها به آسمان خورده میشه و فرشتگان که مثل آتش جوابهای دعاها رو میارن، پرستش عزیزان، دعاهایی که در اراده خدا، خدا روح القدس، خدا به وسیله روح القدس در قلب ما میذاره و مثل بخوری خوشبو به حضور خدا میرسه و خدا فرشته هاشو در اون مذبح دعا که نردبانی برپا شده بالا پایین میره تا جواب دعاهاتو به حضور خدا ببره و بیاره. پرستشه، ستایش و شکرگزاری و ستایش عزیزان یه جوری سخنانی هستن که به زبان ما جاری میشن. ما توصیف میکنیم خدا رو یا اعمال خدا رو اعلام میکنیم، اما پرستش عزیزان مجموعه ای از کلمات نیست. در عبری پرستش به وقتی گفته میشه که نحوه قرار گرفتن بدن ما خدا رو خوش بیاید، پرستشی در روح و راستی به حضور خدا باشه. لزوماً این نیست که حالت فیزیکی ما، بلکه هم حالت درونی ما هم حالت فیزیکی ما. کسی که در درونش یک شوریدگی و عشق خاصی برای ستایش و شکرگزاری داره توی بیرونش تأثیر میذاره، درسته؟ توی بدن او تأثیر میذاره. مجموعاً حالتهای بیرونی و درونی ما اسمش چیه؟ پرستشه. مثل خم کردن سر. یادتونه وقتی موسی در بوته آتش و خدای پر جلال رو ملاقات کرد، رفت مشایخ و ماموریتی دریافت کرد. اصلا مشایخ همجون مونده بودن، گفتن چی بگیم، کدوم کلمه ای رو ابراز کنیم؟ فقط با احترام سرهای خودشون خم کردن، هیچ کلامی نبود. داوود میگه باشه که بلند کردن دستا، فقط بلند کردن دستا، دستایی که به سمت بالاست رو به آسمانه، مثل قربانگاه، مثل اون قربانی عصرگاهی نزد تو برسه عزیزان. بلند کردن دستا، خم کردن سر، برافراشتن سر به حضور خدا، سجده کردن و زانو زدن که یکی از مهمترین قسمت‌های پرستشه. وقتی صورت میگیره که انگار جلسه پرستشی به اوج خودش میرسه، دیگه نمیدونی باید چی کار کنی، بی اختیار زانوهای تو در هر وضعیتی خم میشه، انگار فقط تنها واکنش تو در برابر این پرستش عالی که انگار دست کره سرایندگان فرشته های آسمانی داره می سرای خداوند پرجلال و هیچ کاری تو نمیتونی بکنی، فقط زانو میزنی و همجور به رو افتادن. کجاست اون مردان مقدسی که به رو میافتادن؟ دیگه خیلی وقته چنین پرستش رو من لاغر خیلی کم دیدم، من خودم خیلی کم گاهن شده که وقتی که مثل هفته پیش در موعظه مشکلاتی پیش میاد، از صبح اصلا هیچ آمادگی برای دعا نمیدونم ستایش نداری، قلب تو آماده نیست، انگار تو کلام یه چیزی کمه، وقتی کلماتو نگاه میکنی انگار هیچ روحی پشتش نیست، میدونی میگی خداوند من حتی خورده های نونم ندارم، احساس میکنم انقدر خالیم، چطور این جماعت رو سیر کنم؟ فقط تنها کاری که میکنی به رو میفتی، میگه قوت من
فقط تو به میان بیا. به رو افتادن انگار یه جوری اون ترس و اون نگرانی ها رو دور میکنه و به اون پیام آور، به اون واعظ یه جوری احساس امنیت میده. وقتی که مخصوصا واعظین نیاز شدید به اون امنیت و پشتیبانی دارن و خودشون خالی تر از اونی میبینن که چیزی رو بخوام بدن، اونجا تنها کاری که میکنی به رو میافتی. پرستش، وقتی در کتاب مقدس نگاه میکنی، هیچ موجوداتی، هیچ موجودی مثل صرافین نیستن عزیزان. این موجودات همیشه در آتش، این موجوداتی آتشین که چقدر تصویر زیبایی از پرستش به ما میدن. اشعیا باب 6 3 تا آیه اول نگاه میکنی، وقتی زمانی که اشعیا خدا رو در اون جلال میبینه، وقتی خدا رو در اون جلال میبینه که هیکل از دامنهای او، از جلال او پره، و همجور صرافین رو میبینه، این مخلوقات آتشگونه که با دو بال، عزیزان، بال میزدن، روی خود رو پوشونده بودن و با دو بال پاهای خود رو و با دو بال خود دیگه پرواز میکردن و فریاد زنان ندا میدادن: قدوس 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 یهوه سبایوت، تمامی زمین از جلال او پر است. همجور که فریاد قدوس قدوس میامد، اساس آستانه خانه خدا به لرزه در میامد. اونا صورتشون رو پوشونده بودن، اونا پاهای خودشون رو به احترام حضور اون قدوسیت پاک و بی همتا پوشونده بودن و با دو بال داشتن پرواز میکردن. از اون پرواز اونا داره به خدمت اونا اشاره میکنه و حقایق خیلی عجیبی رو در مورد خدمت داره به ما میده. انگار داره میگه پرستش، عزیزان، باید دو برابر خدمت باشه. خدمتی که در پی پرستش میاد خدمتی کاملا متفاوته. اگه تو پرستشی در روح و راستی در طول هفته نداشته باشی، بیا اینجا بخوای پرستش بکنی، بیای بخوای خدمت بکنی، خدمت تو انسانیه، جسمانیه. و اگه پرستش بیا اینجا بکنی، هی دائم بگی خدا نیکوست، فوق از فکر و تصور من نیکوست، ولی هیچ خدمتی پشتش نباشه، میدونین اسمش چیه عزیزان؟ ریاکاری. شکرگزاری ما رو به سمت ستایش به حرکت در میاره و ستایش راهی رو مهیا میکنه، راهی رو هموار میکنه به سوی پرستشی در روح و راستی. در شکرگزاری و ستایش احساس، اراده، فکر ما فعال، دخیله، اما در پرستش روح ما رو به عمق‌های خودش میبره و رایحه خوش پرستش آسمان رو پر میکنه، پدر، پسر، روح القدس رو خوشحال میکنه. در پرستش انگار یه جوری روح القدس با اون نیروی جاذبه غیر قابل انکارش ما رو میکشه، به حرکت در میاره، تا به قدس الاقداس جلو میبره و وارد جلال خدا میکنه. یعنی در واقع نه وارد جلال خدا بکنه، بلکه یه جوری انگار تسخیر میشیم با جلال خدا. وقتی خداوند لشکرها رو در اون عظمت و جلال مثل اشعیا ملاقات میکنی، در اون حکمت و معرفت بیکران او تعمق میکنی، در اون رحمت و محبت بی انتهای او، در اون وفاداری انکار ناپذیر او تفکر میکنی، به تسخیر در میای عزیزان، نتیجه چی میشه؟ فریبا جان امروز خیلی زیبا به تصویر کشید
وسعت گناه خودتو میبینی و آشکار میشه. وسعت گناه تو با قدوسیت تابناک و آتشین خدا در تقابل قرار میگیره. وقتی وفاداری خدا و امین بودن اونو میبینی، ناپایداری و بی‌ثباتی و بی‌وفایی و دمدمی مزاجی خودتو میبینی. وقتی فیض او رو لمس میکنی، جرم و تقصیر خودت آگاه میشه. اون وقت مثل اشعیا چی میگه؟ ای وای بر من، ای وای بر من. و بعد از اینکه در حضور آتشین او پاک میشی، به وسیله همون صرافین پاک میشی، با انکاری صادقانه، انکار نفس خودت. دیدین فریبا جان این نیروهای تاریکی رو تحقیر کرد، نمیای بپوشونی، چون میدونی این نیروهایی که داره تو جلوم میده تو نیستی، باید افشا بشه. دیوها باید زیر نور بیان تا هلاک شن، بمیرن. میای آشکارش میکنی، نمیپوشونی، بلکه میای تحقیر میکنی این نیروها رو. مثل اشعیا انکار میکنه اون نفس خودشو، و با یه انکار صادقانه، نه یک بار، نه یک بار بگه، بلکه پیوسته خودشو در دستای اون قدوس آماده پذیرش میبینه و روزی صد بار میگه کجا برم، چی کار کنم، ای قدوس منو بفرست، کجا بفرست، چی باید بگم. این نتیجه که پرستشیه که در روح راستیه، که اون پوری روح القدس، این روح القدسه که با اون جاذبه بی همتای خودش ما رو به اون سمت، اشخاصی که میخوان، اشخاصی که تشنه حضور و وجود او هستن، همینجور براشون عادی نشده بیرون در حیاتای بیرونی فقط یه ذره نم بارون به اونا بخوره. الان شاید افرادی بین ما باشن عزیزان، بگن اگه پرستش با جسم سر کار داره، من شخصا یه آدم توداری هستم، اصلا این حرکاتی که اینا میکنن ها، من اصلا بلد نیستم، من اصلا نمیتونم، چون خدا هر کی رو یه جوری خلق کرده، اصلا برای من مناسب نیست که مثل فلانی بپر کنم یا خمشم یا به رو بیفتم. عزیزان در پرستش یک سوال اساسی مطرحه، و سوال این نیست که تو چه چیزی رو دوست داری یا دوست نداری، سوال اینه که خدا خواهان چه نوع پرستشیه. پرستشی کامله که با تمام قلب، فکر و قوت خود. قوت به چی اشاره میکنه؟ به جسم ما. آمین. و من خودم به تجربه عزیزان، خودم تجربه کردم در زندگی خودم و همینجور در زندگی دیگران، غالبا تودار بودن ما عزیزان بیشتر به خاطر ترسای ماست، ترس از دیگران، در مورد من چی فکر میکنن. الان نگن این خلوچل شده مثل بقیه، نکنم الان من میگم دیگران ریاکارن اینجوری میکنن، الانم دیگران این مارکو به من بزنن، نیست؟ البته من اصلا کتمان نمی کنم که افراد با خلق و خوی متفاوتی اینجا هستن، ولی هرگز نباید این تفاوت مانع از این بشه که ما با تمام قوت خود، روح خود، جان خود، سلولای بدن خود او را بپرستیم. و یه پرانتزی هم باز کنم، از طرفی من نمیخوام اینجا تاکید کنم روی پرستشی که بر جسمه، که افراد احساس تحمیل کنن. ما باید دیگران رو راحت بذاریم، نگاه ما باید به خدا باشه نه به دیگران، تا خودشون با اون لمس الهی دگرگون بشن، خودشون پاسخ مناسب رو به خدا بدن، چه ایستاده چه زانو زده وارد حضور خدا بشن. بعضی خیلی هیجانی هستن زیادی، بعضی نه، اون هیجان رو ندارن. عیسی مسیح ما رو برای آزادی آزاد کرده. آمین. آزاد و راحت باشیم. فقط چند نکته اساسی اشاره میکنم در این 5 دقیقه 7-8 دقیقه آخر که کمک میکنه عزیزان که یه پرستش عمیق‌تر، کمی عمیق‌تر و باز هم عمیق‌تر داشته باشیم وقتی میایم در حضور خدا. برای اینکه وارد میشین تو جلسه عبادتی یک شنبه عزیزان، شب کمی زود بخوابیم، مهمونیای آنچنانی رو کنسل کنیم، صبح در حضور قدوس او باشیم،
تفتیش کنیم قلب‌های خودمونو، اون اختشاشات قلبی درونی که در ماست سرکوبش نکنیم، ببینیم، نگاش کنیم، مشاهدش کنیم و با ستایش، شکرگزاری آروم بگیریم در حضور خدا، از خودمون دور کنیم. روح القدس کمکمون میکنه، آمین. و یادمون باشه ضمیری که در پرستش، جلسات پرستش به کار میره، من نیستم، بلکه چیه؟ ما، همه ما با انتظار مقدس. یعنی چی؟ یعنی انتظار داشته باشیم که خدا حیاتشو، پوریشو بر جمع ایمانداران افاضه کنه. آمین. و همینطور عزیزان من، یک وابستگی مقدس رو در خودمون پرورش بدیم، یعنی به خدا متکی باشیم، نگاهمون به خدا باشه که گفته وقتی دو یا سه نفر در نام من جمع میشن، من اونجا میخرامم. اگه اینجا موعظه پرستشی از انسان نبینیم، این عمل انسان نیست بلکه عمل خداست. با انتظاری مقدس و قلبی آماده وارد جلسات بشیم، با روح دعا از همهمه بپرهیزیم، از تعریف کردن داستانها و مشکلات تموم نشدنی قبل از جلسه بپرهیزیم. من الان یه چیزی رو تعریف کنم. جمعه یه پرستش خیلی عالی داشتیم، جلسه پرستش خیلی خوب، و من از صبح، باید بگم پاستور میدونه که صبح که اخواب پر شدم، صبح خیلی زود، همجور دقیقه به دقیقه مشغول بودم، یعنی انقدر پر بود که اصلا نتونستم با انتظار مقدس بیام دعا کنم، هیچی، فقط این تو چی بود؟ آشفته بود. خدای الان من خدمت دارم، چی کار باید بکنم؟ خدا من کمکم کن، الان برم یه گوشه خودم پنهان کنم. فقط سعی میکردم تجسم کنم. یکی از چیزهایی که کمک میکنه، تجسم کنیم تصویرهای ذهنی، به جای اینکه نگران باشیم. اگه بلدیم هی به نگرانی و ترس و چیزهایی که میاد، مرگ و میر و اخبارها فکر کنیم و گندش کنیم و یه موشی یه چیز گنده بسازیم، این تصور خدا به ما داده چیزهای عالی. و من سعی میکردم مجسم کنم رویای یوحنا رو که چجوری خدا رو در اون جلال ملاقات کرد، رویای اشعیا رو. یه دفعه وارد شدم، یه خواهر خیلی عزیزی که خیلی دوستش دارم، یهویی گفتم حالت خوبه؟ گفت میدونی خواهر نسی، یه موشی اومده تو خونه ما. و شروع کرد از این موشم نبود، آلمانی میشه قاطه، فارسی میشه موش صحرایی، و شروع کرد، الان پاهم داره میلرزه، منم حالم داشت بد میشد. خدا و الان چیه داری تعریف میکنی؟ همزمان یادم افتاد که روز قبلش قربونش برم، این دوست صمیمیش داشت همین موشه رو تعریف میکرد که نسرین جون این موشه حامله است، حامله اینقدر و هوای همچی اندازه یه سگ گنده است و همین نزدیکاست که یه چند تا موش هم اینجوری زاد و ولد کنه و این موشا همینجوری تو خونه های این وای هی خواهی هم خودشو میزد. و من فقط میگفتم خاموش باش در نام عیسی مسیح. فکر کن اومدم تو جلسه پرستش، تمام این رویای یوحنا و اشعیا، یعنی فکر کنیم به چه روزی افتاد. فقط همجور نگاش میکردم، اینم فقط منتظر اینجوری که من بگم الهی بمیرم، بیا الان یه 4 ساعت برای دعا کنم، دستگذاری کنم، این موشا رو اخراج کنم. عزیزان نکنین این کارو، نکنین. وقتی ما برای پرستش گروهی میایم، پرستش گروهی و جمعی رو ارزش براش قائل باشیم، برای همین چیزها رو تعریف نکنیم. وقتی ایمانداران برای پرستش جمعی میان، عزیزان به زغال‌های افروخته میمونن که همدیگر رو میتونن گرم کنن، نیروی حیاتی جریان پیدا میکنه در همدیگه، قدرت پیدا میکنه، سر زندگی پیدا میکنیم. حتی کسایی که آشفته میان با اون انتظار مقدس نیومدن، اونا هم پر میشن و جوی فضایی تولید میشه که پدر پسر روح القدس فعالانه عمل میکنه. و همینجور از این پرستش گروهی دور نشین،
این عادتهای ناپسند رو در خودتون تقویت نکنی. یه کنده چوب به تنهایی به خودی خودش حتی اگه مشتعل باشه هیچ دوامی نداره، ولی وقتی کنار کنده های دیگه قرار میگیره، حتی اگه اون کنده ها کیفیت خوبی ندارن، کیفیت مطلوبی ندارن، در طول هفته پر از نااطاعتی و سرکشی بودن، ولی با این کنده های آماده وقتی برخورد میکنن آتشی بزرگ برپا میشه. بیایم روزای یک شنبه با شادی خودمون قبلش بعدش خودمون رو در مذبح پرستش بذاریم. مهمترین چیز اینه که با انتظاری مقدس وارد بشیم و با اطاعتی مقدس جلسه رو چیکار کنیم؟ ترک کنیم. اگه اینجا پرستش در روح و راستی کردی، اگه ایستادی در حضور محضر قدوس حضرت الله، یه تحولی در تو ایجاد میشه که دیگه نمیتونی مثل گذشته در کینه و رنجش و نبخشیدن باشی. اطاعت در تو به وجود میاره، اطاعت از کلام خدا، و این اطاعت تو رو به چی میخونه؟ فرا میخونه به خدمت، و چنین پاسخ میدی لبیک خداوند مرا هم بفرست. احساس میکنم الان تنها واکنش به جا و شایسته در این لحظه آخرینه که سرهای خودمون رو خم کنیم و در برابر کلام مقتدر خدا که ما رو میخواد به سوی خودش فرا بخونه سکوت کنیم. عزیزان یه چند لحظه خاموش باشیم، در این سکوت به سکوت گوش بدیم، بذاریم در این سکوت دریای آشوبناک پرتلاطم فکر ما خاموش بشه، فاصله بگیریم، بذاریم حضور ناب او رو در این فضای سکوت احساس کنیم. سعی نکن با واژه های سکوت و این حس رو بخوای برای خودت ترجمه کنی، فقط ساکت باش، فقط در یک احترام قلبی این سکوت رو نگاه کن، این سکوت رو نظارگر باش. خدایی که در سکوت ساکنه، خدایی که در سکوت حرف میزنه. چند لحظه فقط سکوت میکنیم و بعد از این سکوت با پرستشی که در خور این شاه شاهانه به حضور او، ایمان دارم که روح القدس کمکمون میکنه که برافراشته بشیم. Zanu zanam la rozura,
ردیف‌های صندلی‌ها عبور می‌کرد و این پارچه وقتی که عبور می‌کرد از کنار هر کس رنگش عوض می‌شد به رنگ‌های رنگین کمان،
از کنار یک نفر قرمز بود، آبی بود، زرد بود، طلایی بود و از خدا سوال کردم که این چی هستش. اینطور بر من باز کرد که این پارچه پارچه فیض خداوند هستش و مطابق نیاز هر کس، نیازهایی که متفاوته در این پرستش، رنگ این پارچه عوض میشه و مطابق نیاز اون فیض رو میبخشه به افراد. که وقتی که با قلبمون پرستش و ستایش رو ادامه میدیم، این فیض خدا از کنار ما میگذره و نیازهای ما رو برآورده میکنه. Scottus, Scottus, Oh,
Nessa cidade. Nós queremos a minha chave, trouxendo a minha chave até. Quero fazer o que é tutor. در این ملاقات خدا تمام چیزایی که مخفی در روح قرار گرفته کن روشن کرد، آزاد کرد و یک پرستش حقیقی به وجود آورد. احساس میکنم خدا میخواد افرادی که اینجا هستن که احساس میکنی که یه چیزی در تو هست که اجازه نمیده پرستش کنی. یه چیزهایی هست که در نفس تو بسته شده و این آزادی رو در پرستش نداری و میخوای ملاقات رو داشته باشی که خدا من این یا تمام تقریبا مثل یه چشمه میبینن که پر از آشغاله، پر از سنگ هاست و میخواد اونو بیرون بیاره که در عمق نفس تو یه چیزی تازه شروع بشه. میخوام دعوت کنم الان در این سرود بعدی کسان واقعا میخوام خودت رو بسپارم و همینطور ملاقات رو داشته باشم و میگه خودم من میخوام خودم از خودم آزاد کنم، میخوام پرستنده تو باشم ولی این پرستش لذت ببرم. همین در این شهادتی که شنیدیم که پریبا گفته که تو خونه من سخت من مثل آسمون شده، زندگی تو طوری باشه که بدونی که زیر آسمون در این ملاقات با پدر هستی. خدا میخواد تو رو دعوت کنه، اگه واقعا میخوای ملاقات رو داشته باشی و میخوای پرستنده خدا باشی، در این سوری که میخونم میتونی بیای جلو. ما هیچ کاری نمی کنیم، نه دست گذاری می کنیم، هیچ کاری نمی کنیم، فقط میتونی اینجا زانو بزنی و خودت رو بسپاری، قلب خودت رو بسپاری، فکرهای خودت رو بسپاری، هرچی که داری بسپاری. اجازه رو میدم باره
از خودم، از خواستای خودم، از غرور خودم، از خودخواهی خودم، از حسادت ها، از تنفرات، از این روی ریاکاری من آزاد کنم. میخوام در رو و راستی تو را بپرستم، من را ببرم به درگاه تو، من را ببرم به درگاه تو، من را ببرم به این قدس و مقدس تو، تو با تو ملاقات داشته باشم، تو برای شخصی خودت میکنم. Thank you.
زنده ما هستی که حیات میبخشی. هاللویا خدا، تنها تو پادشاه هستی، سرور سلامتی هستی، کلام زنده خدا هستی، پسر انسان و پسر خدا که به تخت نشستی، خدایی که انسان رو جلال داده به تخت بوده. هاللویا خدا، شریک جلالش هم به خدا من، تنها تو هستی سم هستی، این خدا تو رو تنها تو رو میپرستی خدا من، و جلال رو به تو میدیم خدا من، جلال رو به تو میدیم خدا من، جلال رو به تو میدیم.